خدا رو شکر که خداوند شبان ما هست. الان از زبور 22 گوش کنیم. ترانه داوود. خداوند چوپان من است، به هیچ چیز محتاج نخواهم شد. در چراگاه‌های سرعلف مرا می‌خواباند، سوی آب‌های راحت افزا مرا می‌برد. جانم را قوت می‌بخشد، به خاطر اسم خود مرا به راه‌های عدالت روانه می‌کند. در وادی ظلمات راه روم هم از بدی نمی‌ترسم، چون که تو با من هستی. عصا و چوب دست تو مرا تسلی می‌دهد. سفره برای من پیش نظر خصم‌هایم انداخته ای، با روغن سرم را تدهین نموده ای. کاسه من لبریز است، پس نیکویی و احسان تمام ایام عمرم با من همراهی خواهند کرد و من مدتی دور و دراز در خانه خداوند ساکن خواهم بود. بگذار که ترانه 22 دعاهای ما را راهنمایی کند. خداوند چوپان ماست و او ما را راهنمایی می کند. او با ما کمک می کند و به ما غمخوری می کند. اگر محتاجی برای دعا هستید، با ما بنویسید، ما هم برای شما دعا میکنیم.